بچه مایه‌دار پاسداران که سخت‌ترین زحمتی که تو زندگیش کشیده دور کردن تو اندرزگو بوده، حالا وقتی تو غربت واسه $5 مجبور میشه کلاژ دنده 100 تا یک قاز عوض کنه، عشق و عاشقی که هیچ، عقل و شعورم از سرش میپره. این ویدیو داستان یه جنایت عشقی تلخه. باشید که براتون تعریف کنم. کارگاه اسمیت‌های عزیز، سلام به تک تکتون. خیلی خوش اومدین. پرونده‌ای که امروز می‌خوایم با هم دیگه بررسیش کنیم تو سال 2017 توی کانادا اتفاق افتاده برای دو تا جوون ایرانی به اسم نازیلا و رسول. نازیلا و رسول توی پاسداران هم محله‌ای بودن و توی نوجوانی توی یکی از پارک‌های محل با هم آشنا شده بودن و خیلی همدیگر رو دوست داشتن. ولی این عشق رو خانواده‌ها به رسمیت نمی‌شناختن، مخصوصا خانواده نازیلا که سر همین موضوع حتی محله‌شون رو عوض کردن. حالا اختلاف سر چی بوده رو قرار محسن برامون تعریف کنه. فقط قبلش بگم دوستای جدید، خوشحالم که این کانال رو انتخاب کردین. شما هم لطفاً با لایک و سابسکرایب حمایتمون کنین و زنگوله رو بزنین که قسمت‌های بعدی رو از دست ندین. خب حالا وقتشه بریم سراغ محسن، پسرخاله رسول، تا ازش چیزای عجیبی در مورد این پرونده بشنویم. به نظرت اولین اشتباه این دوتا خانواده چی بود؟ خانواده رسول و نازیلا از نظر مالی با هم فرق چندانی نداشتن. حتی مثلا یه جورایی میشه گفت که حاجی منظورم شوهر خاله‌مه، بعضی اوضاعش از مهندس بهترم بود. ولی به همین عنوانایی که الان خطابشون میکنیم توجه کنیم، خودتون دستتون میاد ماجرا. بابای رسول یه حاجی بازاری مایه‌دار بود که تا حدودی مذهبی به زور و زحمت خودش یه پول و پله‌ای به هم زده بود. ولی مهندس منظورم پدر نازیلا هستش، یه آدم تحصیل کرده بود از یه خانواده باسواد و ثروتمند و مخالفت اصلی هم از طرف همین مهندس بود. حاجی مشکل زیادی نداشت ولی مهندس معتقد بود با هم اختلاف اجتماعی و فرهنگی ناجوری دارن. بعداً هم که مثلا اینجوری سه باعث دردسر دیگه. ولی خب خیلی هم زود رفتن خواستگاری، درسته؟ رسول تبش خیلی تون بود لابستم. بچه‌م میدونست بابای نازیلا مخالفه. خب میترسید زود شوهرش بده یا مثلا بفرستش خارج. میخواست تا نازیلا دیپلم نگرفته بلا رو بگیره. نازیلا پیش دانشگاهی بود که خاله اینا رفتن خواستگاری. رسول هم فقط مثلا حدود 23 سالش بود، ولی همین خواستگاری و اصرارهای خاله بعد از نشنیدن باعث شد مهندس بفهمه باید زود جمع جور کنه و فلنگو ببنده. پدر نازیلا که میبینه دخترش بدجوری عاشق شده و جون به سرشون کرده، از ترس اینکه دختر بلای سر خودش بیاره یا آخرش زن رسول بشه و فرار رو برقرار ترجیح میده و مهاجرت میکنه، چون چند ماهی بود ویزاشون اومده بود ولی اقدامی نکرده بودن. خلاصه مهندس به خاطر شغلش میره کلگری کانادا و توی شرکت نفتی مشغول به کار میشه. نازیلا هم همونجا میره دانشگاه و رسول میمونه و حوزش. رسول هم که هنوز لیسانسش رو نگرفته بود میگه لیسانس رو بیخیاله و برای جورج براون کالج تورنتو اپلای میکنه و زیر یه سال خودش رو میرسونه کانادا. 14-15 ماه بعدش هم حاجی با اصرار کلافه کننده زنش مجبور میشه زندگی رو بار بزنه و برن کانادا که پیش رسول باشن. اوایل سال 2013 بود که رسول و نازیلا از طریق فیسبوک دوباره ارتباط برقرار میکنن، چون رسول به خاطر اینکه فکر می‌کرد نازیلا قالش گذاشته ازش دلخور بود و تصمیم گرفته بود تا زمانی که خودش تو کانادا جای پاش محکم نشده اصلا پیداش هم نکنه، چه برسه به اینکه بره سراغش. خلاصه دوباره همون آش و همون کاسه. البته حالا چند سالی بزرگتر شده بودن و 2-3 تایی رابطه هم تجربه کرده بودن، ولی انگار عشق اول براشون یه چیز دیگه بود. وقتی بعد این مدت دوباره برای هم عکس میفرستن و 2 کلمه حرف میزنن، فیلشون یاد هندسون میکنه و باز عشق جون میگیره. حاجی چجوری راضی شد بالاخره که بره کانادا؟ بنده خدا حاجی دلش به رفتن نبود ولی یه جورایی ناچار شد دیگه. دمدمای رفتن رسول داداش بزرگش یه تصادف وحشتناک کرد و تو بزرگراه رسالت به اون سمتا درجام تموم کرد. خیلی شوکه بدی بود واسه خانواده و فامیل. طفل رسول با پیرهن مشکی از ایران رفت. خالم که فقط همین یه دونه بچه مونده بود براش، یهو خونش خالی شده بود، وقت و بی وقت میزد به سرش که نکنه تو غربت یه بلایی سر رسول بیاد. آخرش هم پاشو کرد توی یک کفش که باید بریم پیش بچم. میدونستن خانواده نازیلا هم رفتن کانادا؟ دیگه از نظر همه اون موضوع یه ماجرایی بود مربوط به مثلا دوره نوجوانی رسول و تموم شده بود. آخر رسول یه مدتی تو دانشگاه با یه دختر اصفهانی دوست شده بود و کار داشت حتی به ازدواج میکشید. اوه پس خیلی همچین عزادارم نرفته بود. چرا؟ خدایش همیشه نازیلا براش یه چیز دیگه ای بود. آخر رسول خیلی خوش قیافه و جذاب بود. عکسشو که دیدین دیگه، تو دانشگاه سرش جنگ و دعوا بود. دانشگاه چی اصلا هر وقت باهاش میرفتیم بیرون مکافاتی داشتیم با دخترها. حیف اون صورت، حیف اون قیافه و تیپ و قیافه.
آدم واقعا حسرت میخوره، کاش من اون تصویر آخرش رو ندیده بودم. نازیلا و رسول که هنوز مجرد بودن بعد از چند وقتی ارتباط فیسبوکی و تلفنی یه قرار یواشکی میزنن و رسول میره گلگری و همون میبینن و آتیش زیر خاک سرد دوباره گر میگیره و شعله ور میشه. با خودشون فکر میکنن الان دیگه شرایط فرق کرده، خودشون هم بزرگتر شدن. پدر نازیلا هم چند سال که داره کانادا زندگی میکنه و احتمالاً ذهنیتش فرق کرده و این دفعه دیگه میتونن امیدوار باشن مشکلی برای ازدواجشون پیش نیاد. رسول میره با خانواده‌اش صحبت میکنه، اما این بار حاجی هم خیلی راضی نبوده و میگه رفتار مهندس محترمانه نبوده و بهتر رسول قید این ماجرا رو بزنه. ولی مادرش بالاخره حاجی رو راضی میکنه که باشن برن کلگری خواستگاری. پدر نازیلا هم از اون ور شاکی و کلافه و عصبی که چرا هر گوشه عالم که میره رسول و حاجی رو میبینه. مادر نازیلا میگه من این دفعه باباتو میپزم و بله رو میگیرم. خلاصه سیزن دوم خواستگاری تو لوکیشن خارجی کلید میخوره، ولی آقای مهندس فقط با برخورد بهتر و شیکتری از مهموناش و حتی خواستگار سمج پذیرایی میکنه، ولی مرغش یه پا داشته و جوابش همونی بوده که تو پاسداران گفته بود. عجب بابای سفتی، مهندس کوتاه بیا دیگه. پس طرف کوتاه نیومد. نه این نه تا آخر بود. این دوتا هر دفعه که نمیشتینه اولش بینشون یه قهر و دعوای همچین اساسی پیش می اومد. یعنی نازیلا بین خانواده‌اش رسول گیر افتاده بود، هم با باباش بحثش میشد، هم تحمل نداشت رسول چیزی به پدرش بگه. چند ماه بعد از اون خواستگاری نازیلا با پسر همکار باباش ازدواج کرد. پسر خیلی به چشم مهندس اومده بود. نکنه نازیلام سر لج و لجبازی با این آقا ازدواج کرده؟ دقیقاً. گفت فقط زن شدم چون فکر میکردم بابام باید یه چیزی که خواسته بود و بهش برسه. همین. نتیجهش هم ببینه. آره دقیقاً. خب پس حتی بعد از ازدواج هم عشق و علاقه بینشون شکل نگرفت؟ تا این حدشو دیگه واقعاش من نمیدونم، ولی ظاهرا که هیچ وقت با شوهر کنار نیومد دیگه. نازیلا و رسول بالاخره تسلیم سرنوشت میشن و میرن سر خونه زندگی خودشون، ولی شاید زندگی مشترک خیالی که نتونسته بودن با هم تجربهش کنن اونقدر تو ذهنشون ایدئال و خاص بود که اجازه نمیداد اون رابطه واقعی که توش بودن براشون جذاب بشه. خلاصه که نازیلا بعد از 2 سال و نیم از داماد محبوب پدرش طلاق میگیره. رسول و زنش هم زیر 2 سال جدا میشن. آخر سال 2015 یعنی سال 94 خودمون این دوتا آدم باز همدیگر رو توی اینستاگرام پیدا میکنن و متوجه جدایی ها میشن. معلومه چیکار میکنن دیگه، پیام دادن رو شروع میشه و پشت بندش تگ مضراب‌های شاملو و فروغ و ناامیدی از زندگی و عشق به سبک صادق هدایت و گلایه و شکایت از روزگار که چقدر باهاشون نامهربون بوده که نذاشته اونا به هم برسن. 1-2 ماه بعد نازیلا به رسول میگه که قراره با 2 تا از دوستاش بیان نیاگارا 2-3 روزی تفریح کنن و بعدش هم میخواد بره نیویورک برای دیدن فامیلاش. نازیلا پیشنهاد میکنه که فرصت خوبیه که همدیگر رو ببینن. یه هفته بعد رسول میره فرودگاه پیرستون و نازیلا و یه زوج جوان که از دوستای نازیلا بودن رو سوار میکنه و میبره نیاگارا. نازیلا اولش جا میخوره که میبینه رسول با یه تاکسی اومده دنبالش رو. فکر میکنه چی شده که اون بچه فوفل پاسداران راننده تاکسی شده، که حالا بعدا میگم بهتون، ولی بریم نیاگارا که جذاب‌تره. خلاصه که دوستای زوج بودن و نازیلا و رسول هم میشن زوج دوم و 3-4 روز خوش میگذرونن و کیف و حال و بعدش هم اونا میرن نیویورک و رسول هم میره دنبال کار و زندگیش. تجربه سفر نیاگارا جوری به دلشون چسبیده بود که رابطهشون عمیق‌تر هم میشه. وقتی نازیلا از آمریکا برمیگرده رسول میگه میخواد جدی باهاش صحبت کنه و بهش میگه قبلا گفته بودم بهت که بابام به خاطر من و مامانم اومده کانادا. پول و سرمایه زیادی هم با خودش آورد که همه رو توی ملک و املاک سرمایه گذاری کرد، ولی از اینجا به بعدش رو هیچ وقت ازم نشنیدی. رکود سال 2010 که خودت میدونی چه افتضاحی بود، بابام بدجوری ورشکسته شد، جوری که مجبور شدیم از تورنتو بریم کزویک و یه خونه اونجا اجاره کنیم. من این چیزای جمع و جور کردم که اونا رو هم بابت طلاق دادم رفت و الان حتی این تاکسی که روش کار میکنم مال خودم نیست. خیلی دلم میخواد که باهات ازدواج کنم، ولی پدرت به حاجی بازدارای پولدارتر از خودش دختر نداد. حالا که دیگه با این وضع و اوضاع امکان نداره یه تار موی تو رو بده دست من. خب فضای خود سنگین میشه و انگار جدی فلک هیچ برنامه‌ای نداره جز ضد حال زدن به این دوتا. ولی از یه چیز غافل نشیم، عشق کر و کوره، این حرفا حالیش نیست. واسه همین حدود 2 ماه بعد نازیلا به رسول میگه که من فکرامو کردم و میخوام با تو زندگی کنم و دیگه تو این سن
اونم باید تجربه یه ازدواج شکست خورده فکر کنم حق داشته باشم که خودم بدون توجه به نظر و سلیقه کسی برای زندگیم تصمیم بگیرم. رسول خوشحال میشه ولی میگه من نمیتونم پدر مادر پیرمو توی کزویک تنها بذارم. برای همین نازیلا یه شغل توی ریچموند هیل پیدا میکنه تا بره اونجا و با همدیگه زندگی مشترک رو شروع کنن. رسول یه فکری داره برای اینکه بتونه توی همون وضعیت مادی افتضاح یه خونه بخرن. پس ایده خرید خونه رو برای بیننده‌ها تعریف کن که خیلی مهمه بدونن. ببین رسول یه دوستی داشت که آدم با نفوذی بود تو بانک CIBC که میتونست یه لاین آف کردیت خیلی درشتی براش بگیره. 15% هم کامیشن میگرفت دیگه. خب همینجا نگه دار. ببین میشه برای اونایی که تو ایران زندگی میکنن توضیح بدی این لاین اپ کردیت چیه؟ معادلش تو ایران چی میشه؟ والا عین تحت لفظش میشه خط اعتباری، ولی تو بانک‌های ایران اینجور چیزی نداریم. این با هم فرق میکنه دیگه. مثلا شما $1000 لاین اپ کردیت بگیری تا وقتی بهش دست نزنی به اصطلاح سودی نیاز نیست به بانک، قسطی هم نیاز نیست بدی به بانک. ولی به مجرد که ورداری به همون مقداری که ورمیداری قسط و سود بانک ازت میگیره. ادامه بده. ببخش حرفتو قطع کردم. می‌خواستم این بخش ماجرا چون خیلی مهمه بیننده‌ها متوجهش بشن که چیکار کرده بود. نه خواهش میکنم. ببین اون سال مثلا با 150 تا 200 هزار دلار میشد یه خونه ویلایی تو کزویک خرید. رسول یه خونه پیدا کرده بود 170 هزار دلار. دوستش توی بانک گفته بود من 210 هزار دلار برای لاین میگیرم، خودم هم 15% رو برمیدارم، تو خونه دار میشی منم پولدار. رسول به نازیلا میگه ما این 210 تا رو از بانک میگیریم، خونه رو میخریم و من به اسم تو میکنم. نقشش این بود که قسطای لاین رو نده، بعداً برن اعلام ورشکستگی کنن و تمام. خب مثلا با اعلام ورشکستگی چیزی به نفعشون میشد؟ یعنی اگه ثابت میشد ورشکسته شده خب دیگه مبلغ اقساط بانک اینقدر ناچیز میشد، اونم مادام که انگار مثلا آدم قسط نمیده اصلا یه همچین چیزی. رسول طبق همین نقشه‌ای که محسن برامون توضیح داد یه خونه توی کزویک میخره و زندگانی رو با نازیلا شروع میکنه. بالاخره این ازدواج سر گرفت و بالاخره نازیلا و رسول تونستن زیر یک سقف که مال خودشون بود زندگی مشترکشون رو شروع کنن. پدر نازیلا هم که کلا ولکن معامله نبود انگار. ایشون بعد از تحقیقات گسترده و به خصوص وقتی متوجه شد حاجی تو دوره رکود زمین خورده و توی کزویک اجاره نشینه، حسابی با نازیلا چپ میفته و تهدیدش میکنه تا زمانی که عروس این خانواده هستی از ارث خبری نیست. بگذریم. زندگی این دو زوج عاشق بغبغو کنان ادامه داشت تا ارسال نامه ها و ایمیل های بانک شروع میشه. طبق قانون رسول 1 سالی صبر میکنه و بعد برای اعلام ورشکستگی به دادگاه مراجعه میکنه و نهایتاً موفق میشه ورشکستگیش رو رسما و قانونا به ثبت برسونن. و چون بانک نمیتونه مالی که به نام رسول باشه برای توقیف به دادگاه معرفی کنه، پس عملاً اونا صاحب یه خونه میشن و تنگناهای مالی هم تمام. رسول میگه حالا وقتشه که بچه دار بشی. رسول یه چیز دیگه هم میگه که ای کاش نمیگفت یا حداقل اون موقع نمیگفت. حرفی که یه فاجعه رو استارت میزنه. اون به نازیلا میگه حالا که ورشکستگی من قانونی شده و بانک نمیتونه اموالی از من رو توقیف کنه، وقتشه که خونه رو به من برگردونی. البته چون عاشق همین، من نمیخوام تو خونه رو کامل به اسم من کنی، نصف. هر وقت تقسیم خونه از این پیشنهاد عاشقونه به ظاهر ساده و منطقی تبدیل میشه به یه جنگ بزرگ بین نازیلا و رسول. باورتون میشه اگه بگم 5 ماه زندگی اینا به جهنم تبدیل شده بود بابت همین قضیه؟ هیچ کدوم هم از حرفشون کوتاه نمی اومدن. نازیلا میگه اگه بابام اینو بفهمه دیگه همه چی تمومه. تو اینجوری داری ثابت میکنی که بابام درست میگفت که پول واسه تو از من مهمتره. رسول هم میگه بذار منم نصف این ملکو داشته باشم که فکر کنم منم مرد این خونم و پدرت نگه داری خونه دختر من زندگی میکنی. همینجور که میبینی سایه سنگین آقای مهندس عین ابر تیره و تار هیچ وقت نمیذاش آسمون زندگی این دوتا آفتابی باشه و این 2 نفر بر اساس میل و خواست خودشون تصمیم بگیرن. بیا کلا از اون یه شنبه سیاه بگو برامون. رسول زنگ زده بود به من که مثلا این مدلی من ندیده بودمش، انقدر که نره میکشید. گفت یا بیا این دیوونه رو از زیر دست پای من جمع کن یا میکشمش. منم سریع پریدم پشت ماشین و گازشو گرفتم رفتم کزویک. اینا منو دیدن اصلا اوضاع بدتر شد. هر کدوم می‌خواستن که یه مدلی ثابت کنن که طرف بیشورتر و نفهمتر. من داشتم با نازیلا حرف می‌زدم، رسول رفت بیرون. فکر کنم رفته بیرون یه قدمی بزنه مثلا آروم بشه و اینا. شما نگو رفته بود که توی گاراژ یه گالون بنزین آورده و یهو اومدش تو ریخ رو سر و کله هیکل خودش و فرش و مبل و چه و این حرفا. گفت این خونه رو میسوزونم که همه چی
پروندهش بسته به بابات هم دیگه زر زیادی نزن. من گفتم بابا صلوات بفرستی، این چه کاری مسخره بازی رو در نیاری. رفتم در خونه رو باز کنم که بوی بنزین بره بیرون، اصلا نفهمیدم چی شد، کبریت زد، فندک زد. من فقط شعله ها رو دیدم و فهمیدم کاری از دستم بر نمیاد. از خونه پریدم بیرون، زنگ زدم 911 تا آمبولانس و ماشین آتش نشانی بیاد. دیگه همه چی تموم شده بود. ببین تو کانادا ظاهر خونه رو نگاه نکنه، مثلا کلش چوبیه، نماش فقط آجره، الواقعش همش چوبه، یعنی زرتی میسوزه به این میره. یعنی نتونستن نجاتشون بدن؟ رسول سوختگیش کمتر بود ولی به خاطر خفگی از دود تموم کرد، همونجا هم تموم کرد. نازیلا 2 روز توی بیمارستان ولی اونم تفلک در اون نبود، دیگه 2 تاشون از بین رفت. دوستای عزیزم، شما مثل من انتظار همچین پایانی برای اون عشق عاشقی نداشتین؟ یه عشق آتشین با یه پایان آتشین. خیلی دلم می‌خواست مهمون برنامه پدر نازیلا باشه تا ببینیم آقای مهندس حسرت آتشینی داشته و درس آتشینی گرفته یا نه. این پرونده تلخ و سوزناک به پایان رسید. از نگاه مهربونتون ممنونم بابت تماشای این قسمت. لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنین. منتظر دیدارتون تو برنامه بعدی هستم. فعلا خدا یار و نگهدارتون.